چکش کاوه یا سکوت گاندی. امروز در این نبرد فکری تکلیف روش مبارزه یک بار برای همیشه روشن می شود. جناب کاوه، من خشم توی چشمانت رو می شناسم. این همون آتشیه که سالها توی دل جوانان هند روشن بود. اما من بهشون یاد دادم که ساتیاگراها یا همون نیروی حقیقت قوی‌تر از باروته. ما سال 1930 بدون شلیک حتی یک گلوله و فقط با رژه نمک امپراتوری بریتانیا رو به زانو درآوردیم. تاریخ ثابت کرده که خشونت فقط خشونت میاره. چرا فکر میکنی با پتک و چکش میتونی به صلح برسی؟ راه درست مقاومت بدون خشونته. درود بر روح بزرگ شما جناب گاندی. من منکر پیروزی بزرگ شما نیستم، اما یه تفاوت بنیادین وجود داره که شما نادیده میگیرید. تفاوت ذات دشمن. شما با بریتانیا طرف بودید، یک دولت مدرن که مجلس داشت، روزنامه داشت و افکار عمومی براش مهم بود. وقتی شما اعتصاب غذا می‌کردید، نخست وزیر انگلیس از ترس آبروش مجبور بود کوتاه بیاد. اما من با ضحاک طرفم، موجودی که مغز جوانها خوراکشه. شما نمیتونید با مارهایی که روی دوش دیکتاتور هستن مذاکره کنید. این حرف رو قبول ندارم کاوه. انسان انسانه. حتی بدترین دیکتاتورها هم ته قلبشون یه وجدان خفته دارن. علم روانشناسی میگه اگه شما طرف مقابل رو نترسونید و باهاش انسانی برخورد کنید، نورون‌های آینه‌ای مغزش فعال میشه و احساس همدردی میکنه. سوال من اینه، آیا واقعاً سند علمی یا تاریخی داری که نشون بده خشونت راه حل نهاییه؟ یا این فقط یه غریزه انتقامجوییه؟ بله جناب گاندی، علم جواب شما رو میده. شما دارید در مورد نظریه انتخاب عقلانی حرف میزنید، یعنی دشمنی که سود و زیان سرش میشه. بله، انگلیس فهمید که موندن در هند دیگه سود اقتصادی نداره و رفت. اما دشمن من دچار سایکوپاتی سیاسی هست. در روانشناسی سایکوپات کسیه که بخش آمیگدال مغزش که مسئول ترس و همدلیه اصلاً کار نمیکنه. ضحاک پدر خودش مرداس رو کشت تا شاه بشه. چنین موجودی اصلاً وجدان نداره که بخواد بیدار بشه. تاریخ رو ببینید. هیتلر با مذاکره متوقف شد؟ نه. چمبرلین سعی کرد با سیاست مدارا هیتلر رو آروم کنه، اما نتیجه شد جنگ جهانی دوم. فکت تاریخی اینه. با سیستم توتالیتر نمیشه مثل سیستم استعماری مبارزه کرد. برای جراحی غده سرطانی چاقو لازمه، نه نوازش. تحلیل دقیقی بود. اما کاوه، خطر این نگاه اینه که خودت تبدیل به هیولا بشی. نیچه میگه آن که با هیولا می جنگد باید بپاید که خود در این میانه هیولا نشود. اگر تو هم برای کشتن ضحاک حمام خون راه بندازی، چه تضمینی هست که فردا خودت یا یارانت مارهای جدیدی روی دوشتون سبز نشه؟ پیروزی که با خون به دست بیاد ناپایداره. نگرانی شما محترمه، اما اینجا پای یک قانون مهمتر وسطه. پارادوکس تحمل که کارل پوپر مطرح کرد. پوپر میگه اگر ما در برابر آدمهای نابردبار و دیکتاتورها بردباری به خرج بدیم، در نهایت بردباری ما و خود جامعه نابود میشه. من نمیخوام هیولا بشم جناب گاندی. من فقط دارم دفاع مشروع میکنم. وقتی کسی شمشیر رو روی گردن فرزند من گذاشته، لبخند زدن بهش فضیلت نیست. حماقت و همدستی با ظالمه. ما اول باید زنده بمونیم تا بعدش بتونیم اخلاقی زندگی کنیم. چکش من برای حمله نیست، برای شکستن قفله. جناب کاوه، من درک میکنم که دشمن تو بیرحمه، اما روش مبارزه تو قدیمی شده. تو میخوای با زور بازو بجنگی، ولی قدرت واقعی در اقتصاد و نافرمانی هست. نماد پیروزی من چرخ ریسندگی بود. ما پارچه های انگلیسی رو تحریم کردیم و خودمون لباس بافتیم. اینطوری شریان اقتصادی دشمن رو قطع کردیم
و اونها بدون شلیک گلوله ورشکست شدن. پیشنهاد من اینه: به جای اینکه بری جلوی گلوله، اعتصاب کن. وقتی کارگر کار نکنه، چرخ دیکتاتوری نمیچرخه. استراتژی زیباییه، اما باز هم مشکلش زمان هست. اعتصاب و تحریم اقتصادی یک پروسه طولانی مدته که ماه‌ها یا سال‌ها طول می‌کشه تا جواب بده. شما در هند وقت داشتید، اما من در شرایط اضطراری هستم. طبق هرم نیازهای مازلو، وقتی امنیت جانی که کف هرم وجود نداره، آدم نمیتونه به فکر استراتژی‌های بلند مدت باشه. ضحاک روزی 2 تا مغز میخوره. یعنی هر 24 ساعتی که من صرف بافتن پارچه و اعتصاب کنم، 2 تا جوان دیگه کشته میشن. ابزار مبارزه باید متناسب با سرعت جنایت باشه. تو خیلی روی سرعت تاکید داری، ولی آیا به قدرت عظیم جمعیت فکر کردی؟ سوال من اینه: آیا واقعاً معتقدی که یک تکه آهن یا چکش از اراده میلیون‌ها انسان که تصمیم گرفتن همکاری نکنن قوی تره؟ جوزف نای مفهومی داره به نام قدرت نرم. وقتی مشروعیت حاکم از بین بره، ارتشش هم ریزش میکنه. آیا فکر نمی کنی اگر سلاح دست بگیری، بهونه میدی دست دشمن تا با تانک و توپ جوابت رو بده و مشروعیت خودش رو حفظ کنه؟ این بزرگترین سفسطه تاریخ جناب گاندی. شما دارید دشمن رو با معیارهای دموکراتیک میسنجید. بذارید از ماکس وبر، جامعه شناس بزرگ، براتون بگم. وبر دولت رو اینطوری تعریف میکنه: نهادی که انحصار مشروع خشونت رو در دست داره. در یک حکومت توتالیتر مثل حکومت ضحاک، دیکتاتور فقط خشونت نداره، بلکه انحصار نان و آب رو هم داره. اگر ما اعتصاب کنیم، قبل از اینکه اون ورشکست بشه، ما از گرسنگی میمیریم. تاریخ رو ببینید. در فاجعه هولودومور در اوکراین، استالین تمام غذا رو مصادره کرد و 4 میلیون نفر رو با گرسنگی کشت. اونجا اعتصاب معنی نداشت، چون حاکم صاحب همه چیز بود. در چنین سیستمی قدرت نرم کار نمیکنه، چون حاکم اصلاً براش مهم نیست مردم چی فکر میکنن. اون فقط با زور عریان سر پاست و فقط با زور متقابل هم میفته. حقایق تلخی رو گفتی، اما کاوه، جنگ مسلحانه و خشونت‌آمیز معمولاً به جنگ داخلی ختم میشه. اگر تو چکش برداری، اون شمشیر برمیداره. بعد تو تفنگ برمیداری و اون تانک میاره. این چرخه اونقدر ادامه پیدا میکنه تا کشور تبدیل به ویرانه بشه. حتی اگر پیروز بشی، روی تلی از خاکستر نشستی. آیا ارزشش رو داره؟ بحث ارزش نیست، بحث ضرورت هست. جان لاک، پدر لیبرالیسم، اصلی داره به نام حق انقلاب. لاک میگه وقتی حکومتی جان، مال و آزادی شهروندان رو تهدید کنه، قرارداد اجتماعی فسخ شده و مردم نه تنها حق دارند، بلکه وظیفه دارند که با زور اون حکومت رو پایین بکشند. من دنبال جنگ داخلی نیستم. من دنبال توازن وحشت هستم. تا وقتی که فقط مردم میترسن، ضحاک میمونه. اما لحظه‌ای که سرباز ضحاک ببینه مردم هم قدرت دفاع دارن و هزینه سرکوب بالا رفته، اون موقع است که تفنگش رو زمین میذاره. چکش من برای ویران کردن کشور نیست، برای شکستن ترس هست. کاوه، من شجاعتت رو تحسین میکنم، اما تو داری روی لبه تیغ راه میری. تو از جراحی حرف زدی، اما ابزاری که دستته چاقوی جراحی نیست، ساتوره. تاریخ نشون داده انقلاب‌هایی که با خشم و خونریزی زیاد پیروز میشن، خیلی زود به دیکتاتوری‌های جدید تبدیل میشن. من نگرانم که تو ضحاک رو بکشی، اما روح ضحاک توی جلد خودت و یارانت حلول کنه. جناب گاندی، من فیلسوف نیستم. من یه آهنگرم که بچه‌هاش کشته شدن. وقتی کسی داره جلوی چشم جنایت میکنه، فلسفه بافی در مورد روح خشونت کمکی نمیکنه. بله، جنگ هزینه داره، کثیفه، ترسناکه، اما موندن ضحاک هزینش بیشتره. اگر من دستم رو به خون آلوده نکنم، نسل بعد نابود میشه.
گاهی اوقات برای رسیدن به بهشت باید از وسط جهنم رد شد. عبور از جهنم ممکنه تو رو هم جهنمی کنه کاوه. سوال من اینه، تو فکر میکنی با زور و اسلحه میتونی دموکراسی بیاری؟ آیا تضمینی داری که بعد از پیروزی مسلحانه دوباره دیکتاتوری نشه؟ فکر میکنی چرا اکثر انقلاب‌های بزرگ دنیا بعد از پیروزی گیوتین هاشون رو برای گردن همدیگه تیز کردن؟ تضمین من، نیت منه. ما برای قدرت نمی جنگیم، برای آزادی می جنگیم. وقتی دیو رو بیرون کنیم، مردم نفس می کشن و خودشون راهشون رو پیدا می کنن. زور من فقط برای تخریب مانع هست، نه برای ساختن دیوار جدید. چرا باید فکر کنیم که پیروزی نظامی حتماً به دیکتاتوری ختم میشه؟ این بدبینی نیست؟ این بدبینی نیست کاوه. این علم آماره. بذار نتایج تحقیق خانم اریکا چنووت از دانشگاه هاروارد رو بهت بگم که 323 جنبش بزرگ رو بررسی کرده. آمار میگه جنبش‌های مسلحانه مثل روش تو فقط 26% شانس موفقیت داشتن، ولی جنبش‌های مدنی 53% ترسناکتر. اینجاست. کشورهایی که با جنگ مسلحانه آزاد شدن در 95% مواقع تا 5 سال بعدش دموکراتیک نشدن و دوباره دیکتاتوری شدن. نگاه کن به انقلاب فرانسه. مردم باستیل رو فتح کردن ولی وحشت بزرگ شروع شد. نگاه کن به روسیه. تزار رفت، استالین اومد. قانون طبیعت اینه. وسیله همون هدف در حال ساخته شدنه. تو نمیتونی با بذر کاکتوس گندم برداشت کنی. قدرتی که با اسلحه به دست بیاد فقط با اسلحه حفظ میشه. آمارهای شما دقیقه و سرنوشت فرانسه و روسیه واقعاً ترسناکه. اما جناب گاندی، شاید آمار شکست جنگ بالا باشه، ولی آمار زنده موندن زیر سایه ضحاک صفره. من حرف شما رو آویزه گوشم میکنم. مراقب باشم که وقتی اژدها رو میکشم خودم اژدها نشم. قول میدم بعد از شکستن سر ضحاک چکش رو زمین بذارم. این تنها کاریه که از دستم برمیاد. بحث داره به جاهای حساس میرسه. قبل از اینکه بریم سراغ ادامه بحث، همین الان دکمه سابسکرایب و لایک رو بزن تا این ویدیو به دست افراد بیشتری برسه. کاوه، تو مدام میگی ضحاک باید از ما بترسه، اما روانشناسی قدرت نشون داده که ترسوندن دیکتاتور خطرناکترین کار ممکنه. وقتی یه حیوان وحشی رو توی کنج گیر میندازی و میترسونیش، اون برای بقای خودش دست به هر جنایتی میزنه. تو با ایجاد وحشت فقط بهش انگیزه میدی که سرکوب رو شدیدتر کنه. ما نباید اون رو وحشت زده کنیم، باید اون رو منزوی کنیم. جناب گاندی، تئوری من ایجاد وحشت نیست، ایجاد بازدارندگی است. مثل خارپشت. خارپشت به کسی حمله نمیکنه، اما تیغ‌هاش باعث میشه کسی جرأت نکنه قورتش بده. اگه ضحاک بفهمه که تعرض به مردم هزینه سنگین داره، دست و پاش رو جمع میکنه. دیکتاتور فقط وقتی متوقف میشه که بفهمه موندن براش خطرناکتر از رفتن هست. اما مرز بین بازدارندگی و بهانه دادن به دشمن خیلی باریکه. سوال من اینه، اگه تو ناامنی ایجاد کنی، آیا این کار باعث نمیشه بخش خاکستری جامعه و مردم عادی بترسن و برن سمت حکومت؟ دیکتاتورها عاشق اینن که بگن ببینید اگر من نباشم این شورشی ها کشور رو آتیش میزنن. آیا خشونت تو بهترین کادوی تبلیغاتی برای ضحاک نیست؟ این یه ریسکه، اما ریسک بزرگتر بی‌دفاع موندن هست. مردم وقتی میبینن ما قدرت دفاع داریم دلگرمی پیدا میکنن. بله، ضحاک تبلیغات میکنه، اما مردم من باهوشتر از اونم که فریب قاتل بچه هاشون رو بخورن. من نمیخوام کشور رو آتیش بزنم، من فقط میخوام مچ دستی که کبریت داره رو بشکنم. این دوتا با هم خیلی فرق دارن. تفاوت ظریفیه، اما بذار یه مفهوم مهم در استراتژی مبارزه رو برات باز کنم به نام جیوجیتسوی سیاسی که جین شارپ مطرح کرده. در ورزش جیوجیتسو
شما از زور حریف علیه خودش استفاده می کنید. وقتی رژیم به معترضین آرام و بی سلاح حمله میکنه، تصویر ظالم و مظلوم کاملا شفاف میشه. این باعث میشه ریزش نیرو در بدنه حکومت اتفاق بیفته. پلیس شرمنده میشه، سرباز تردید میکنه و جهان حمایت میکنه. اما به محض اینکه تو خشونت میکنی، جای ظالم و مظلوم عوض میشه. حالا سرباز حکومت با خودش میگه اینها تروریستن، پس حق دارم بکشمشون. با خشونت تو باعث میشی نیروهای سرکوبگر دوباره متحد بشن. تو داری سیمانی رو به دیوارهای قلعش تزریق میکنی که داشت ترک میخورد. تئوری جوجیتسو برای وقتیه که داور توی زمین باشه جناب گاندی. وقتی ضحاک خودش هم داوره، هم جلاد و هم قانون، شرمندگی سرش نمیشه. سربازهای ضحاک مغز ندارن که بخوان تردید کنن. اونها مسخ شدن. من حرفت رو قبول دارم که نباید کاری کنیم که برچسب تروریست بخوریم. اما بی خطر بودن هم افتخار نیست. گوسفند هر چقدر هم مظلوم باشه، گرگ دلش نمیسوزه، پارش میکنه. ما باید مظلوم مقتدر باشیم، نه مظلوم قربانی. گرگ باید بفهمه که این گله شاخ داره. جناب کاوه، ما در 4 بخش بحث کردیم که چطور ضحاک رو پایین بکشیم. اما سخت‌ترین مرحله لحظه‌ایه که ضحاک سقوط میکنه. تاریخ انقلاب‌های جهان پر از خلأ قدرت هست. وقتی دیکتاتور میره، ساختار جامعه مثل یه فنر فشرده است که یهو رها میشه. نگرانی من اینه، تو برنامه ایجابی داری یا فقط برنامه سلبی؟ یعنی فقط میدونی چی رو نمیخوای یا میدونی دقیقاً چی میخوای؟ اگه نقشه ساختمون جدید رو قبل از تخریب ساختمون قدیمی نکشیده باشی، روی خرابه ها فقط هرج و مرج و جنگ داخلی سبز میشه. لیبی بعد از قذافی رو ببین. دیکتاتور رفت، اما چون جایگزین نداشتن، کشور تکه تکه شد. حرف شما درسته جناب گاندی. خلأ قدرت خطرناکه. اما ما بیگدار به آب نمیزنیم. تفاوت قیام من با شورش‌های کور اینه که من فریدون رو دارم. فریدون در شاهنامه فقط یک شخص نیست، یک نماد مشروعیت هست. من آهنگر نماد قدرت اجرایی و زور بازو هستم و فریدون نماد حکمیت، قانون و عدالت. ما تقسیم کار کردیم. من با چکش راه رو باز میکنم، موانع رو میشکنم و امنیت رو برقرار میکنم. اما بلافاصله قدرت رو به نهادی میسپارم که کارش سیاست گذاریه. ما قرار حاکمیت قانون رو حاکم کنیم. مشکل لیبی این بود که فقط تفنگ داشتن ولی مانیفست نداشتن. این تقسیم کار روی کاغذ عالیه، اما در عمل روانشناسی توده ها کار خودش رو میکنه. مردمی که سالها زیر چکمه دیکتاتور له شدن دنبال یک ناجی میگردن. اونا عاشق قدرت تو میشن کاوه. وقتی تو با اون چکش خونین و درفش کاویانی بالای سر جنازه ضحاک میستی، مردم تو رو میپرستن. خطر دقیقاً همینجاست، کیش شخصیت. اگر مردم یاد نگیرند که شهروند باشن نه رعیت، فردا عکس تو رو جای ضحاک میزنن به دیوار. دموکراسی با قهرمان بازی ساخته نمیشه، با نهادسازی ساخته میشه. تو چطور میخوای جلوی مردمی رو بگیری که میخوان از تو یک بت جدید بسازن؟ جناب گاندی، اونها دیگه دنبال بت نیستن، چون درد شلاق بت‌ها رو چشیدن. درفش من یعنی پرچم کاویانی رو نگاه کنید. این پرچم از حریر و ابریشم پادشاهی نیست. این یک پیشبند چرمی آهنگری هست. این بزرگترین درس سیاسی تاریخه. پرچم ملی ما لباس کار یک کارگره. این یعنی قدرت از آسمان و فر ایزدی نمیاد. قدرت از کف بازار و زحمت مردم میاد. وقتی نماد قیام ما لباس یک انسان معمولیه، یعنی دوران قهرمان‌های ماورایی تموم شده. من به مردمم نمیگم من رو بپرستید. میگم به بازوی خودتون نگاه کنید. ما داریم تمرین میکنیم که هر ایرانی یک کاوه باشه. وقتی میلیون‌ها کاوه داشته باشیم، دیگه کسی بت نمیشه. زیباست.
نماد پیشبند چرمی واقعاً الهام بخشه. اما بذار آخرین و سخت‌ترین سوال رو بپرسم. انقلاب بیرونی و تغییر حکومت شاید 1 سال طول بکشه، اما انقلاب درونی قرنها زمان میبره. تو میتونی ضحاک رو بکشی، اما چطور میخوای ضحاک درون آدمها رو بکشی؟ فرهنگ تملق، دروغ، زرنگی و خشونت که در طول سالها استبداد توی خون مردم رفته، با رفتن شاه از بین نمیره. الکسی دو توکویل میگه در انقلاب‌ها آدم‌ها عوض میشن، اما عادت‌ها باقی میمونن. چه فکری برای درمان روح بیمار جامعه داری؟ شما انتظار دارید ما اول فرشته بشیم بعد انقلاب کنیم؟ نه جناب گاندی، این غیر ممکنه. تا وقتی سیستم فاضلاب و حکومت فاسد وسط شهر بازه، همه بوی گند میگیرن. اول باید منبع آلودگی رو بست. بله، فرهنگ ما آسیب دیده. ما پرخاشگر و بدبین شدیم. اما اینها مکانیزم دفاعی در برابر ظلم بوده. وقتی فشار چکمه از روی گردن مردم برداشته بشه، تازه فرصت نفس کشیدن و فکر کردن پیدا میکنن. من نمیگم فردای پیروزی همه چیز بهشته. من میگم فردای پیروزی تازه کار اصلی شروع میشه. ما ضحاک رو بیرون میکنیم تا فرصت داشته باشیم که آدمهای بهتری بشیم. زیر سایه ترس هیچ اخلاقی رشد نمیکنه. اول آزادی، بعد اخلاق. منطق تو منطق بقا و عمل هست و من بهش احترام میذارم، هرچند که راه من متفاوت بود. شاید برای سرزمین تو در این لحظه تاریخی چکش کاوه لازمتر از چرخ ریسندگی من باشه. اما یادت باشه کاوه، آزادی مسئولیت سنگینیه. روزی که پیروز بشید دیگه دشمن خارجی ندارید که تقصیرها رو گردنش بندازید. اون روز شما با خودتون روبرو میشید. امیدوارم اون پیشبند چرمی همیشه یادت بیاره که تو از جنس مردمی، نه برتر از اونها. برو و زنجیرها رو پاره کن، اما قول بده که بعدش زنجیر جدیدی نبافی. خیالت راحت باشد ای مرد بزرگ. من به این عهد وفا کردم. ما برای قدرت قیام نکردیم. برای بازپسگیری زندگی رفتیم. تاریخ دید که چکش من فقط تا لحظه شکستن در زندان بالا بود. روزی که ضحاک سقوط کرد و خورشید به صورت زندانی ها تابید، من بیدرنگ به کارگاه آهنگریم برگشتم تا کشور ویران شده را دوباره بسازم. ما در عمل ثابت کردیم که می شود اژدها را کشت بدون اینکه اژدها شد. ما منتظر منجی نماندیم، خودمان منجی شدیم. این درسی بود که من با خون دل به تاریخ دادم. زنده باد آزادی، پاینده باد ایران. خب رفیق، تو طرفدار کدوم منطقی؟ دفاع خشمگین کاوه یا مبارزه آرام گاندی؟ نظرت رو کامنت کن و بگو جنگ بعدی بین چه کسانی باشه.